ما همه کودکی هستم که گشنگی را دیدم. ما همه کودکی هستم که عذاب و زحمت مادر و پدر بودم. ما همه کودکی هستم که در بین صدها گریزه ها خوردم. ما شکرانه خداوند میکنم. هزار شکرانه خداوند میکنم که استقلال عزت داشتم، بر دیاری خود محبت داشتم. امروز در زمان صلح و آسایش زندگی میکنم. امروز پیشوای ملت دارم. امروز وطن دارم. امروز پدر و مادرم خرسند خنده در لباش هویدا با همراه یار و برادران در وطن عزیز خودم، در وطن صلح و صلاح میگردم و خوشحالی میکنم و زندگانی میکنم. شکرانه خداوند. هدیه‌ای از دان بهشتی ما وطن وطن، شهر کاری سرنوشتی ما وطن وطن. دوستان عزیز، 30 سالگی استقلالیت به همه شما مبارک باشد.